سه اون نگفته بودم خیلی گوش کنه. همش 20 سال پیش در صغیرخانه سر می شود. صغیره ها در مابین یک ماه صغیره ها برای خودشان آچه های نو می یافتند. این بهترین صغیرخانه بود. هم به همین خیال میکردند. این صغیرخانه یک سکرت گیزلای داشت. عجینه اژدهاری بعد هیبتی که از او همه می ترسید. روز او اژدهار از صغیرخانه گریخت. پانالتو ترسین. اژدهاری بعد هیبتی صغیرخانه شیر بچه بود. من حاجت خانه برین وای در دیگر را مانند نبود. ایسته وای نمیدانست که پدر و مادری وای کی هست. این باره خمی صغیره شده هیچ که با صغیره خانه ما نمیآید. وای اژدهاری چیسته؟ در صغیرخانه یاردم در کار بود. هی پانالات ما شیفویم ما میترسین؟ دیو نهی؟ آچته دیو نه ما اژدهارم ما آدم را میخرم فهمیدی؟ من هیچ کده در کار نیستم. تا اژدهار نیستی تو کودکی ول. چی؟ نستال میزنی؟ تو باید قماربازی یاد گیری. در همین وقت بازی سر شد. تو باید چست و چالاک باشی. تو باید مثل کبوتر ملایم باشی. ملایمتر باش، باز ملایمتر. خانم پلنگ عذاب میکشید اما او ملایم نمیشد. ای سر یه بار دیگه. روزها به هفته ها، هفته ها به ماه ها دوام میداد. ملایمتر. یک ماه پس او بازی را یاد گرفت. او صاحب چارنی پاییز شد و افتالیتیت این صغیرخانه باز هم بلندتر شد. او باید یک بازی دیگر را یاد می گرفت. او صاحبدار می شود یا نه؟ او را یگام کس به خانه اش قبول نکرد برای که از او همه می ترسیدند. همه غیر از یک کس. بچه بخیر میرم خانه. پدنالتا چی میخنده؟ یارت نباشه. پدنالتا دلرنجانی و سونای دل برداری قینده. خوبش ما دشمای برای میمون گاو میزنم.